امشب در 24 پیام میرحسین موسوی از حصر خانگی در واکنش به جنگ 12 روزه. رهبر محصور جنبش سبز خواهان برگزاری همه‌پرسی شده و گفته جمهوری اسلامی نماینده همه ایرانیان نیست. نگرانی جامعه جهانی از تهدیدهای جمهوری اسلامی علیه نرگس محمدی، برنده نوبل صلح، از سوی نهادهای امنیتی به حذف فیزیکی تهدید شده. و پاسخ پنتاگون به ایران اینترنشنال در رابطه با حمله موشکی ایران به پایگاه العدید. سخنگوی وزارت دفاع میگه اصابت یک موشک ایرانی خساراتی جزئی وارد کرده. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. میرحسین موسوی از رهبران محصور جنبش سبز در بیانیه خواهان برگزاری همه‌پرسی برای تأسیس مجلس مؤسسان قانون اساسی شده. آقای موسوی در این پیام هشدار داده نادیده گرفتن انتظارات مردم مثل آزادی زندانیان سیاسی و تغییر رویکرد رسانه ملی میتونه به دلسردی ملت و امیدواری به گفته او به دشمنان منجر بشه. نسخه بازخوانی شده این پیام رو با هم بشنویم. در جریان جنایات اخیر اسرائیل و آمریکا علیه میهن عزیزمان یک بار دیگر عیار مردم ایران محک خورد و امتیازی بر امتیازات کارنامه تاریخیشان افزوده شد و این نه فقط به خاطر همبستگی آنان در برابر دشمن که به واسطه ایستادگی آنها در عین رنجیدگی‌های عمیق بود، در حالی که فرزندان نظامی ملت شهید یا غافلگیر شده بودند. دوراندیشی ستودنی مردم نقشه‌های شوم متجاوزان را ناکام گذاشت. اینک پس از سپری شدن آن روزها هولناک خواهد بود اگر کسانی با رویا پردازی واکنش جامعه را تأییدی بر شیوه حکمرانی ناکارآمدشان بپندارند. چنین اشتباهی ملت را دلسرد و بیگانه را امیدوار خواهد کرد که شاید بار بعد بتواند خدای نکرده در سپری که او را ناکام گذاشت رخنه‌ای بیابد. مردم پس از آنچه گذشت انتظاراتی از حکومت دارند که بی پاسخ ماندنشان دشمن را شاد می کند. در کوتاه مدت اقداماتی سریع و نمادین چون آزادی زندانیان سیاسی و تغییر واضح در رویکردهای رسانه ملی کمترین توقعات است. علاوه بر این وضعیت تلخی که برای کشور پیش آمد نتیجه یک رشته خطاهای بزرگ بود. تجربه جنگ 12 روزه نشان داد که ضامن نجات کشور احترام به حق تعیین سرنوشت همه شهروندان است و ساختار کنونی نظام نماینده همه ایرانیان نیست. مردم می‌خواهند شاهد تجدید نظر در آن خطاها باشند. برگزاری رفراندوم برای تأسیس مجلس مؤسسان قانون اساسی راه را برای تحقق حق تعیین سرنوشت مردم هموار و دشمنان این مرز و بوم را از دخالت در امور کشور مایوس می کند. این جانب ضمن محکوم کردن تجاوزات اخیر علیه کشورمان به خانواده‌های داغدار و آسیب دیده تسلیت می گویم و برای شهدای این ایام رحمت و مغفرت آرزو می کنم. محمد جواد اکبرین روزنامه‌نگار و دین‌پژوه از پاریس به ما پیوسته. آقای اکبرین، به نظرتون ظرفیت و نفوذ حرف‌های موسوی الان روی زمین در ایران تا چه اندازه است؟ وقت شما بخیر. ببینید، بستگی داره که ما بیانیه او رو کجا تعریف بکنیم و بعد دنبال نفوذ و تأثیرش بگردیم. بذارید من یه مثال براتون بزنم. من تو 2 زلزله تو ایران امدادگر زلزله بودم. آخریش همین زلزله بم بود. وقتی ما اونجا رفتیم با یه مجموعه ویرانی ها مواجه شدیم و یه مجموعه پیکرهای بیجان و آدم هایی که آواره شده بودن. باید چی کار میکردیم؟ به ما گفتن که شما باید اول نگاه کنید ببینید که چجوری میشه اینهایی که حالا زنده موندن یه سرپناه داشته باشن. زمستان بود، سرد بود و یه سری چادر تعریف میکنن به عنوان کارهای کوتاه مدت که اینا زنده بمونن. بعد فکر کنیم به این که چجوری میشه در یه فرایند میان مدت و دراز مدت این زلزله رو بازسازی کرد که از اونجا به بعد دیگه کار امدادگران نبود، کاری فراتر از توان ما بود. خب ما با میرحسین موسوی به مثابه یک معمار مواجهیم. خب معمار دیگه، معمار و نقاشه، در این حال سیاستمدار. اومده یک صحنه‌ای رو داره توصیف میکنه. زلزله ای آمده در طی چند دهه و ویرانی هایی به جا گذاشته. این ویرانی ها رو من نگاه کردم توی
پیامش ببینید میگه که ما توی وضعیتی هستیم که اسرائیل و آمریکا حمله کردن به این کشور و تجاوز تعریف شده تو این ماجرا، تجاوز حقوقی اتفاق افتاده. فرزندان نظامی ملت، یعنی نظامیان که قاعدتاً باید حافظ یک کشور باشن، یا غافلگیر شدن یا شهید شدن یا حالا رنجیدگی های عمیق. اینا همه اون ویرانه هاستا. بعد حکومتی داریم که وقتی صحنه رو میبینه رؤیا پردازی میکنه، گمان میکنه که مردم اگر نریختن از این فرصت استفاده کنن که نابودش بکنن، این مابقی این به اصطلاح آنچه که از این حکومت مونده رو ویران بکنن، حکومت رؤیا پردازی میکنه که اینا گمان مثلا بکنن همه که اینا با ما بودن، مردم با ما بودن. همه اینها تصویر اون ویرانه هاست. خب حالا نکات دیگری هم میگه، مثلا میگه که یه سپری به هر حال اگر مردم ایجاد کردن، دفعه بعد اگر خدای نکرده حمله بشه، دیگه این یه ذره سپر هم باقی نمیمونه و خاک و مردمانش با هم در معرض این تجاوز قرار میگیرن. حالا چی کار باید کرد؟ اون وقته که این معمار وقتی به صحنه نگاه میکنه، بعد از توصیف این ویرانی ها میگه اول باید یه اقدامات موقتی کرد. این اقدامات موقت میگه مثلا شما باید برید زندانی‌ها رو آزاد بکنید، رسانه ملی رو از دست این فرقه‌ای که الان برش حاکمه، مثل خود حکومت که فرقه‌ای داره برش حکومت میکنه، در بیارید، صدای مردم پخش بشه از رسانه. اینا اقدامات کوتاه مدت، اون چادرهایی که ما برای زلزله میزدیم. بعدش بیاید اون وقت به مثابه یک معمار نگاه میکنه، میگه اون وقت باید بیاید شما، این قانون اساسی دیگه به درد نمیخوره، شما باید بیاید رفراندوم بگذارید برای تشکیل مجلس مؤسسان و یه بنای دیگری بسازید. عالمی از نو باید ساخت از نو آدمی. خب حالا اگر شما به این صحنه نگاه بکنید، اون وقت نوبت به این سوال میرسه که دامنه نفوذ و تأثیر این سخن کجاست؟ اگر زلزله ای اتفاق افتاد، اگر جنگی اتفاق افتاد که خدای نکرده ممکنه دوباره هم تکرار بشه با این وضعیتی که ما داریم در این حکومت ناکارآمد و تبهکار میبینیم، اگر چنین اتفاقی بیفته، حالا باید چه کار کرد؟ در این صحنه‌ای که اتفاق افتاد ما دیدیم آدما هر کدوم یه طرف دویدن، جنگ دیگه، زلزله است، برای که خودشون نجات بدن. یه عده با این که قبلا منتقد جمهوری اسلامی بودن، مخالف جمهوری اسلامی بودن، اینا رفتن زیر پرچم جمهوری اسلامی پناه گرفتن و زیر پرچم به اصطلاح حکومت رسمی که قبلا اونو نامشروع میدونستن، یعنی بعضی از کسانی که این رژیم رو نامشروع میدونستن گفتن برین سراغ جمهوری اسلامی. بعضیا رفتن زیر پرچم مهاجم، زیر پرچم اسرائیل، گفتن اصلا اسرائیل بیاد ما رو نجات بده. این یعنی سرگردانی که هر کسی یه طرف فرار میکنه تا بتونه خودش رو نجات بده. به گمان من این مهندس معمار سیاستمدار اومده یه جایی وایساده که بگه ببین ما نه زیر پرچم جمهوری اسلامی در امانیم، اون رژیم نامشروعه، و نه زیر پرچم رژیم متجاوز در امانی، اون که دلش برای کشور ما نسوخته، اون برای تأمین منافع خودش حمله کرده و این تجاوز رو مرتکب شده. ما باید بریم جایی بایستیم که اگر زلزله میاد بایستیم. این اقدامات کوتاه مدت، اونم اقدامات بلند مدت. به گمان من اگر اینجوری نگاه بکنیم، این به عنوان یک سند، یک منیفست راه حل میشه مورد توجه قرار بگیره و دنبال بشه. طبیعتاً به حکومت پیشنهاد میشه. من در این حکومت نه گوش شنوا میبینم نه چشم بینا میبینم، یک مجموعه از کار افتاده است، اما تشکل‌ها، احزاب، جنبش‌ها، جریان‌ها هستند که میتونن به این سند برای نجات ایران نگاه کنن. چه ابزارهایی دارن، چه امکاناتی در دست اپوزیسیون، از جمله همین آقای موسوی در داخل یا اپوزیسیون در خارج از کشور وجود داره؟ چون همونطور که خودتون اشاره کردید دیگه فکر کنم بر همه عیان هستش که گوش شنوایی در داخل حکومت برای تغییرات معنادار وجود نداره. تنها چیزی که به نظر میرسه در این مدت تونسته به شکلی حکومت رو به لرزه در بیاره همین حملات نظامی بوده. به جز این حملات نظامی، اپوزیسیون، مخالفین حکومت، اونهایی که خواستار تغییری معنادار هستن، چه ابزاری به نظرتون در دست دارن؟ ببینید اون چیزی که تونسته حکومت رو به لرزه در بیاره، بگم من فقط حملات اخیر نبود.
این حملات اخیر به شدت آسیب زد، حتما حکومت رو ترسون، نیروهای نظامی رو غافلگیر کرد، بله درسته، اما اون چیزی که خشت به خشت این حکومت رو لرزاند و آسیب اصلی رو بهش وارد کرد، جنبش هایی بود که در سالهای مختلف اتفاق افتاد. شما نگاه کنید به عنوان یک دماسنج سخنرانی علی خامنه‌ای رو، سخنرانی های علی خامنه‌ای رو بعد از سال 88، بعد از سال 96، بعد از 98، بعد از 1401 جنبش زن زندگی آزادی نگاه بکنید، به تدریج هر چه که میگذره او از موضع ضعیفتر و ترسانتری صحبت میکنه. 88 هیچ وقت علی خامنه‌ای نگفت که آی ماجرای کربلا اتفاق افتاده، مثلا امام رو تنها گذاشتن، خواص امام رو تنها گذاشتن، اینا رو نگفت، ولی بعد از 1401 گفت، چون دیگه حتی در داخل حکومت هم رخنه‌ای ایجاد شده بود که اعتمادها رو چنان بهش لرزان کرد که بعضیا گمان می‌کردن که واقعا حکومت داره فرو میریزه. اگه یادتون باشه نیروی انتظامی بعد از 1401 اطلاعیه رسمی داد، گفت ما تا آخرین نفس می ایستیم، که بعضی از تحلیلگرا گفتن همین که پلیس مملکت داره به آخرین نفس فکر میکنه یعنی نشانه های آخرین نفس رو دیده. خب این چیزها رو که ما کنار هم بگذاریم، اگر باور کنیم که ضربه اصلی به حکومت رو جنبش های اجتماعی زدن، الان جنبش های اجتماعی باید از جنبش تبدیل به سامان و سازمان بشه. یه آدمی این سند رو ارائه داده، این راه حل رو برای نجات ایران ارائه داده، ولی خود او در حصر 15 سال الان در زندان خانگی به سر میبره. کسانی که بیرون هستند باید این سازوکار رو فراهم کنند. بسیاری منتقدند که خود نزدیکان به جنبش سبز در این سالها باید کاری میکردند و نکردند. این انتقاد به گمان من بجاست. سایر جریان‌های اپوزیسیون به جای اینکه به دعواهای میان گروهی بپردازن، به جای اینکه مقصر رو جاهای مختلف و کسان مختلف بدونن، ببینید مثل همین دوره اخیر ما دیدیم بعضی از خود منتقدان جمهوری اسلامی مثلا یک رسانه رو مقصر دونستن، به جای اینکه جهت حمله رو ببرن سر اون حکومت نکبتی که آسمان کشور رو اینجوری بی‌دفاع کرد و ما رو به این نقطه رسوند، جهت انتقاد و توهین رو بردن به سمت رسانه که یک رسانه رو مثلا حذف بکنن. به جای این کارهای بیهوده بپردازن به سامان و سازمان مشخصی که این سامان و سازمان بتونه مسیر حرکت رو ببره به سمت فشار بر باقی مانده حکومت که میشه دربارشون فکر کرد. اینا بیان اون چادرهای کوچک رو بزنن، اقدامات کوتاه مدت رو بکنن تا بعداً بریم به سمت رفراندوم و خانه تکانی اساسی که قانون اساسی و این حکومت رو تغییر بده. قاعدتاً چنین کاری راحت نیست. همیشه حرف زدن، مصاحبه کردن، تحلیل کردن معمولاً کار ساده تریه، اما رفتن به سمت این سامان و سازمان بسیار کار دشواریه و خلایی است که در این سالها حس شد. آقای اکبرانی، میدونید که بسیاری از براندازها، بسیاری از اپوزیسیون چهره‌های اصلاح طلب، حتی اونهایی که دیگه عملاً الان خواستار تغییر اساسی جمهوری اسلامی هستند، مثل آقای موسوی رو امتداد جمهوری اسلامی میبینن، حالا بخش چپترش، یکم مداراجوترش، یکم اصلاح طلبترش. آیا فکر میکنید امکان و موقعیتی وجود داره که بین اون بخشی که کاملا به قول شما میخوان طرحی نو در اندازند، سقف این حکومت رو بشکافند و کسانی مثل آقای موسوی پلی برقرار بشه، یا شکافا اونقدر زیاده که واقعا در بین حتی اپوزیسیون پیشین نظام مثل آقای موسوی و اپوزیسیونی که از اول مخالف حکومت اسلامی و خواهان براندازیش بودن اصلا شکل گرفتن ارتباطی ممکن نیست واقعا؟ پاسخ سوال شما بستگی به میزان دریافت ما از واقعیت‌های روی زمین داره. ببینید اگر ماجرا مثلا فرض کنید که یک بازی کامپیوتری بود، ما میتونستیم قشنگ هر چی دلمون می‌خواست و فرو بریزیم، یه چیز دیگه‌ای که دلمون می‌خواد رو بنا بکنیم، آدم‌هایی که دلمون می‌خواد رو بیاریم، همه این کارا رو میشد کرد دیگه. اما واقعیت‌های روی زمین به ما میگه که اولاً به توازن قوا نگاه کنید. شما چقدر قدرت دارید، شرایط بین‌المللی چگونه است، حکومت چقدر قدرت براش باقی مونده، چه چهره‌هایی دارید که بهش تکیه بکنید، چه جریان‌هایی در داخل و خارج کشور دارید که بهش تکیه بکنید. زمانی که ما به توازن قوا و میزان سرمایه‌ها و مایه‌هایی که داریم برای اینکه بتونیم این تغییر رو ایجاد بکنیم، اون وقت این واقعیت‌ها خودش رو بر ما تحمیل میکنه و به ما خواهد گفت که باید این مرزها رو در
حد ممکن، من رویا پرداز نیستم که اینجا بخوام بگم همه مرزها باید از بین بره. مرزها هست، کینه ها از گذشته هست، آسیب هایی که واقعا قابل جبران نیست هست، همه اینا هست. ولی واقعیت های روی زمین اگه بخوایم بچه های ما در این وضعیتی که ما زندگی کردیم زندگی نکنن، قاعدتاً باید این مرزها رو اونقدری کمرنگ کرد که بشه نقطه های اشتراک رو گرفت و طرحی در انداخت برای برگزاری رفراندوم و تشکیل مجلس مؤسسان برای تغییر قانون اساسی و حکومت. ممنونم از شما محمد جواد اکبرین، روزنامه‌نگار و دین‌پژوه از پاریس با ما. کمیته نروژی نوبل از تهدیدهای جانی علیه نرگس محمدی برنده جایزه نوبل صلح 2023 به شدت ابراز نگرانی کرده. نرگس محمدی در تماسی با رئیس کمیته نوبل فاش کرده نهادهای حکومتی ایران او رو به حذف فیزیکی تهدید کردند تا فعالیت‌های حقوق بشری و رسانه‌ایش رو متوقف کنند. کمیته نوبل با محکومیت این تهدیدها از مقامات جمهوری اسلامی خواسته از جان و آزادی بیان نرگس محمدی و دیگر منتقدان ایرانی حفاظت کنه. همکارم شاهد علوی از واشنگتن به ما پیوسته. شاهد، چه هست، چرا در چنین موقعیتی تهدیدهای جانی به نظر علیه او مطرح شده؟ فرداد، اجازه بگم که این تهدیدها در واقع اونقدر مستمر و جدی شده که ایشون گزارشش کرده به کمیته نوبل، به این معنا که دست کم در 3 مورد از اواخر خرداد تا 16 تیر این تهدیدها از طریق دوستانش، همبندیان سابقش و در نهایت از طریق وکیل قانونی و رسمیش بهش گفته شده. گفتن که ادامه مصاحبه های تو، دیدارهای تو، حضور اجتماعی تو نرگس محمدی به معنای این خواهد بود که تو یک هدف مشروع میشی برای کشتن و حذف. گفته شده بهش که یعنی عین کلمه رو که من با یه دوستی صحبت می‌کردم گفته نفله کردن، گفته میدیم تو رو نفله بکنن. این رو نه اطلاعات سپاه که در این کارها سابقه داره، از اون بدتر وزارت اطلاعات دولت جمهوری اسلامی بهش گفته. یعنی در آخرین مورد که با وکیل رسمیشون صحبت کردن که گفتن این پیام رو به نرگس محمدی بدید که همه آدرس ها، همه حضوراش مشخصه، نه نیروهای رسمی ما، نیروهای خودسری که به تعبیر خودشون نیروهایی که آتش به اختیارن اون رو هر جایی گیر بیارن نفله میکنن و گیرش میارن. نباید مصاحبه بکنه، نباید دیدار، نباید گفتگو بکنه. در واقع مسئله اینه دستگاه اطلاعاتی و امنیتی جمهوری اسلامی ایران داره رسما میگه در شرایطی که بعد از جنگ ایران و اسرائیل وضعیت امنیتیش بحرانیه، چون هنوز نمیدونه به چه شکلی از اسرائیل ضربه خورده، فعالین حقوق بشر اولین هدف برای حذف و سرکوب هستن. قبلا هم سابقه داشته، یعنی اینکه یک فعال حقوق بشر، یک فعال سیاسی، یک فعال مدنی داخل ایران به طور رسمی و غیر رسمی از طرف نهادهای امنیتی مستقیم به خودش یا وکیلش یا دوستانش گفته بشه که اگر سکوت نکنه کشته میشه، ماشین بهش میزنه یا در این تعبیر زشت نفله میشه، این چیزی نیست که سابقه نداشته باشه. اینجا البته مدار تفاوت میکنه، چون نرگس محمدی برنده نوبل صلح، چون 3 بار گفته شده، چون مستقیم به وکیلش گفته شده و چون شرایطی هست که تصور شاید ابتدایی اگر از دور به صحنه نگاه بکنیم این هست که جمهوری اسلامی باید بره دنبال این که ببینه کیا در اون سیستم جاسوسی کردن، کیا در واقع خرابکاری کردن، چرا آسمان اون کشور بی‌دفاع بود، چرا فرماندهانش به این آسانی هدف گرفته شدن، چرا بعد از این همه مدت بعد از آتش بس هنوز فرماندهان نظامیش، رئیس مجلسش، رهبر حکومتش علی خامنه‌ای مخفی زندگی میکنن. یعنی طبیعتاً عقل سلیم به ما میگه یه دستگاه امنیتی در این شرایط دنبال اینا میره شرط فراهم بکنه که امنیت دست کم برای حکام برگرده، چون در ایران پس از انقلاب میشه مستدل استدلال کرد، شواهد آورد که مردم امنیت نداشتن. امنیت وقتی است که قانون باشه، آزادی باشه، دموکراسی باشه، اینا وجود نداشته در ایران. اما برای حکام، برای خودشون امنیت وجود داشت. این امنیت سلب شده. تصور میره در یک نظام استبدادی که در واقع یک عقلانیت بوروکراتیکی توش حاکم هست، تو این شرایط نظام میره دنبال این که اون امنیت رو برای خودی‌ها
برقرار کنه دوباره. هر روز جایی یک در واقع لوله گازی نکنه، منفجر نشه و توضیح هم براش ارائه نشه. اما جمهوری اسلامی طبق اون چه که ازش میشناسیم تابع هیچ قاعده عقلانی نیست رفتارها، حتی رفتارهای سرکوبگرانش. برای همین به جای رفتن دنبال اون نیرو، توان اطلاعاتیش، نیروها گماشتگانش که باید برن بگردن، چشم بگردونن، توان در واقع تحلیلیش، همه اینهاش صرف این میشه که نرگس محمدی رو خفه بکنه. چرا؟ چون فعال مؤثر حقوق بشری هست که صداش شنیده میشه، که صدای مردم رو در روزهای پس از سرکوب به سهم خودش بازتاب میده. به این ترتیب نرگس محمدی تهدید میشه، به شکلی هم تهدید میشه که به گوش نوبل صلح برسه، چون به وکیلش گفته شده، برای اینکه به دنیا هم بگه تکلیف ما در داخل روشنه، یعنی هیچ چیزی در داخل ایران تغییر نخواهد کرد، سرکوب با همان قدرت ادامه خواهد داشت. و متاسفم که بگم که به نظر میرسه جامعه جهانی هم اراده‌ای برای برخورد جدی دیپلماتیک با این وضعیت نداره. یکم هم رفتارهای حکومت سردرگم کننده است، برای اینکه از یک طرف اون مثلا مرخصی درمانی دادن، اومده بیرون کم و بیش با رسانه‌های بین‌المللی صحبت میکنه. سوال پیش میاد دیگه، چرا در این حد به او آزادی میدن که با رسانه‌ها حرف بزنه، از طرف دیگه او رو تهدید میکنن به از گرفتن جانش؟ سوال خوبیه. یک بخشی از مسئله این هست که من به طور جدی عرض میکنم، به اصطلاح شوخی نیست، رفتار دستگاه امنیت جمهوری اسلامی قابل پیش بینی نیست. در تمام این 40 و چند سال گذشته مواردی بوده، فردی بوده که به شدت فعال بوده، باش برخورد نمی‌کردن در حدی که تئوری توطئه درست می‌شده که این از خودشونه، چرا این نمیگیرن، و کسی دیگه با یک فعالیت کوچکی در یک جمع کوچک در یک فضای کوچک اجتماعی باش برخورد می‌شده. بخشش پیش بینی ناپذیری دستگاه امنیتیه. اونا نمیدونن اگه نرگس محمدی با توجه بیماری‌هایی که داره بره داخل زندان و در زندان جانش به خطر بیفته، چه واکنشی ممکنه در فضای بین‌المللی و فضای اجتماعی بگیره. این بخشش این داستان هست. بخشش این هست که این که بخوان جلوش رو یه مصاحبه بکنه، جلو گرفتن به این معنا خواهد بود که یا باید حتما بازداشت بشه یا 24 ساعته در یک خونه امن یک مأمور همراهش باشه. الان میدونیم دیگه راههای ارتباطی وجود داره که آدم‌ها از اون راههای ارتباطی وقتی اراده‌ای برای مقاومت سیاسی داشته باشن میتونن در خط مصاحبه و گفتگو قرار بگیرن. به این ترتیب به نظر میرسه اون سردرگمیه که به شما بهش اشاره می‌کنی بخشی از اون شیوه کار دستگاه امنیتیه. البته الان تشدید شده، چون احتمالاً بخشی میگه اینو بازداشت کنیم، صداش اونجوری خفه کنیم، بخشی دیگه میگه نه تهدید می‌کنی و بقیه هم تهدید میرسه و نشون هم میدیم که ما جدی هستیم. بله این سردرگمیه، اما دور از انتظار نیست، قبلا هم سابقه داشته. ممنونم از همکارم شاهد علوی از واشنگتن دی سی. سخنگوی پنتاگون در پاسخ به میزان تخریب حمله موشکی ایران به پایگاه العدید در قطر گفته اصابت یک موشک خساراتی جزئی به تجهیزات و سازه‌های پایگاه وارد کرده و هیچ مصدومی هم به جا نذاشته. شان پارنل گفته بقیه موشک‌ها توسط سامانه‌های دفاع هوایی آمریکا و قطر رهگیری شدند و این پایگاه همچنان کاملا عملیاتیه و با همکاری قطر به مأموریتش برای تامین امنیت و ثبات در منطقه ادامه میده. دیروز تصاویر اختصاصی ایران اینترنشنال در همین برنامه نشون داد در این حمله به یکی از پیشرفته ترین مراکز ارتباطی در این پایگاه آسیب وارد شده. همکارم مرضی حسینی از کنگره آمریکا با ماست. مرضی، اول که مقامات آمریکایی حرفشون این بود که اتفاق خاصی نیفتاده، حالا بعد از گزارش اختصاصی ما پنتاگون تایید کرده که دست کم یک موشک جمهوری اسلامی به این پایگاه خورده. همینطوره فردا، دیروز خودت همین ساعت‌ها بود، حدود 24 ساعت پیش که این گزارش رو برای اولین بار منتشر کردی. در طول ساعت گذشته من می‌بینم موجی از واکنش رو در مطبوعات آمریکا داشته. واشنگتن پست، رسانه اسوسییتد پرس به نقل از ایران اینترنشنال این گزارش رو منتشر کردن و حالا هم که پنتاگون تایید کرد. خلاصه خبر این هست که حملات جمهوری اسلامی به پایگاه نظامی العدید که بزرگترین پایگاه نظامی آمریکا در خاورمیانه هست، موفق‌تر از چیزی بوده که آقای ترامپ ادعا کرده و یا حتی پنتاگون و یا حتی سنتکام. میدونیم که آقای ترامپ گفتش که این حملات خسارتی تقریباً بر جای نگذاشت، اما بر اساس این تصاویری که خودت بررسی کردی و گزارشش رو نوشتی مشخص شده که یک سامانه ارتباطی دولت آمریکا به ارزش حدود 16 میلیون دلار 15 میلیون دلار اصلاح می‌کنم که در سال 2016 در این پایگاه وصل شده بوده، در یکی از موشک‌های بالستیکی که جمهوری اسلامی به این پایگاه اصابت کرده در واقع از بین رفته و بر اساس تصاویر ماهواره‌ای هم کاملاً مشهود است. آقای
ترامپ گفته بود که 14 موشک بالستیک توسط جمهوری اسلامی شلیک شد که 13 تای اون رهگیری شدن. حالا و تا این لحظه ما میدونیم حداقل موشک چهارم به این نقطه اصابت کرده، چیزی که در تصاویر و در این گزارش کاملا مشهوده. حالا من این گزارش رو و در واقع به طور کلی تبعاتی که حمله آمریکا به تأسیسات هسته‌ای ایران داشت رو امروز اینجا در کنگره آمریکا از سناتور راوند سوال کردم که چه واکنشی داره، چه ارزیابی داره. این مصاحبه رو ببینیم و برگردیم با متواقی توضیحات. ما همیشه باید بسیار محتاط باشیم و از فرضیات در مورد چیزهایی که به طور قطعی نمیدانیم پرهیز کنیم. آنچه میدانیم این است که ما آسیب قابل توجهی به تأسیسات آنها وارد کردیم. اینکه آنها با چه سرعت و شدت تلاش خواهند کرد این تأسیسات را دوباره بسازند یا آنچه را باقی مانده بازسازی کنند مشخص نیست. در حال حاضر فقط میدانیم که ضربه سنگینی به آنها وارد کردیم، اما اینکه با چه جدیت ممکن است برای بازسازی یا احیای دوباره اقدام کنند هنوز اطلاعی نداریم. چیزی هست که ما می‌دونیم که سناتورها حداقل در طول هفته‌های گذشته که من اینجا در کنگره آمریکا بودم به من گفتن که حمایت می‌کنن از این حملات رو موفقیت‌آمیز می‌دونن، اما در خفا و در جلسات محرمانه گفته میشه اظهارات متفاوتی مطرح میشه. همین امروز رویترز گزارش شده که آقای دنکی گفته در این عملیاتی که در همین پایگاه العدید رخ داده بیشترین تعداد موشک پاتریوت آمریکا مورد استفاده قرار گرفته در طول 34 سال گذشته. میگن انقدر این موشک‌ها یا در این حملات برای مقابله با ایران استفاده شدن یا به اوکراین یا به اسرائیل ارسال شدن که سامانه موشک پاتریوت آمریکا تقریبا پنتاگون حدود 25% مقدار مورد نیازه. همین نگرانی‌های زیادی رو ایجاد کرده، هم اینجا در کنگره آمریکا و هم در پنتاگون. من دیدیم که در همین مصاحبه هم آقای راوند به ما گفت که مشخصا حالا باید ببینیم که چقدر واقعا عملیات آمریکا موفقیت آمیز بوده، به خاطر اینکه همین 2 روز گذشته صداهایی شنیده میشه برخلاف هفته‌های گذشته که حالا اسرائیلی‌ها برای اولین بار صحبت از این می‌کنن که گویا نه، به نظر میرسه حملات ما اونقدری هم که ادعا می‌کردیم موفقیت آمیز نبوده و به نظر میرسه جمهوری اسلامی هنوز به بخشی از اورانیوم‌های غنی شده خودش دسترسی داره. مسئله که برای اولین بار از روز گذشته تا به حال مطرح شده و گمان زنی‌هایی رو مطرح کرده که شاید واقعا این در واقع چراغ سبزی هست برای اقدامات نظامی دوباره‌ای که شاید توسط اسرائیل به همین بهانه موشک‌ها، به همین بهانه تسلیحات غنی شده و اورانیوم‌های غنی شده بخواد به ایران صورت بگیره. ممنونم از تو. مرضیه حسینی، همکارم از کنگره آمریکا. اما با پایان سفر نتانیاهو به آمریکا بسیاری از تحلیلگران میگن مقامات اسرائیلی در این دیدارها تونستن نظر مقامات دولت آمریکا به ویژه دونالد ترامپ رو در قبال جمهوری اسلامی و همینطور خاورمیانه به خودشون نزدیکتر کنن. اسوسییتد پرس هم نوشته هرچند با وجود تمایل ترامپ سرنوشت آتش‌بس در غزه در این سفر نامشخص موند، اما نتانیاهو موفق شد روابطش رو با ترامپ گرمتر کنه و هر دو رهبر در دیدارشون از حملات مشترک به تأسیسات هسته‌ای ایران به عنوان یک موفقیت کامل یاد کردند. بهنام بن طالبلو، مدیر ارشد برنامه ایران در بنیاد دفاع از دموکراسی ها از واشنگتن با ماست. آقای طالبلو، تحلیل و تفسیر زیاد هست ولی خب ما در اون اتاقهای دربسته نبودیم، نمیدونیم دقیقاً دو رهبر با هم چه گفتن، ولی بر اساس مصاحبه ها، حرفای کلی که زدن، چقدر فکر میکنید که اسرائیل و آمریکا روی کرده الان نزدیکتری در مقابل جمهوری اسلامی دارن؟ ممنون از دعوتت فرداد خان. آره متاسفانه مخلص هم در اون اتاقا نبودیم، ولی میشه گمانزنی کرد و تحلیل کرد بر اساس زاویه‌های مختلفی که این دوتا رهبر دارن، این دوتا نهادها دارن، یعنی نهاد نخست وزیری و نهاد ریاست جمهوری و پوزیسیون یا ارتباطات خاصی که این دوتا افراد دارن با بدنه امنیت ملی هر دوتاشون. میشه گفت که هر دو طرف شخصا به دنبال تبدیل کردن پیروزی نظامی خودشون رو به یک پیروزی یا سیاسی بودن. البته چون و چرا زیاد داره، مثلا چجوری پیروزی نظامی علیه کوتاه مدت حداقل علیه برنامه هسته جمهوری اسلامی رو چجوری تبدیل کنی به یک راهبرد علیه آنچه که بقا مونده از برنامه هسته ایران و همانطور با آنچه که مونده از سیاست فشار حد اکثری، و چجوری مثلا یک پیروزی رو در رابطه با برنامه هسته موشکی در ایران رو تبدیل کنی به یک آتش بس حداقل در غزه. حرفای آقای نتانیاهو به خصوص در مصاحبهش با فاکس بیزنس، فکر میکنم یا فاکس نیوز بود اگر اشتباه نکنم، اینطور میشد ازش برداشت کرد که معتقد هرچند برنامه هسته‌ای و موشکی ایران تا اندازه‌ای بعد از این جنگ 12 روزه مهار شده، اما تصور تغییر ماهوی جمهوری اسلامی تصوری باطل هست. چقدر فکر میکنید که
او و احتمالاً به مدد آمریکا همچنان دنبال سرنگونی جمهوری اسلامی میتونن باشن؟ ببینید، به نظر من دونالد ترامپ مثلا خیلی اینو با بیان ساده و آشکار از سال پیش گفته بود که دنبال یه نوع معامله است با جمهوری اسلامی، ولی شکی هم نیست که خود جمهوری اسلامی چنین معامله رو نخواسته، چه بسا اینکه دست و لفظی و تهدید کرده بود خود جان آقای دونالد ترامپ رو چندین بار، خود خامنه ای و خود مثلا یه سری روحانیت مختلف در این روزهای اخیر. ولی خود اسرائیل شکی نیست که مخصوصا پس 7 اکتبر و پس اون حملات آوریل و اکتبر 2024 موشکی، خود این حملات جمهوری اسلامی تبدیل شده واسه یک تغییر فلسفه در اسرائیل که قبلا شاید خانه بودن مثلا یه سری از این تهدیدها رو مهار کنن، فلج کنن، ولی تا چنین دولتی سر پا هست به نظر من اسرائیل هم مقابله سرسختی خواهد کرد. خود شما دیروز واکنشی نشون دادید به این حمله جمهوری اسلامی به پایگاه آمریکایی العدید که حالا میدونیم دیگه با تایید آمریکایی ها که یکی از موشک‌ها به اونجا اصابت کرده. در اون موقع آمریکایی ها حرفی نزدن، واکنشی هم نشون ندادن. آیا این رو نمیشه یک سیگنالی از واشنگتن دریافت کرد که بیش از گذشته اونها به دنبال کاهش تنش‌ها با جمهوری اسلامی هستن؟ خب اتفاقا به نظر من میگم بازگشت به گذشته است دیگه. خیلی عملکرد سیاسی آمریکا در رابطه با این حملات شباهت زیادی داشت با عملکردش پس حملات اربیل و عین الاسد در ژانویه 2020 بعد از کشته شدن قاسم سلیمانی در عراق. اگه ما یادمون باشه اون هنوز در تاریخ آمریکا بزرگترین حملات موشکی بالستیکه که پس جنگ جهانی دوم خورده بود و مخصوصا در اون دوتا اماکنی که اون موقع بدون پدافند مثلا میان برد یا دور برد بالستیک بودن و پایگاه‌های بسیار کوچکتری بودن و موشک‌هایی که جمهوری اسلامی اونجا استفاده کرد هم سوخت جامد و هم نقطه زن بودن و خوشبختانه هم در اون عملیات و هم در این عملیات کسی نمرده، ولی شکی نیست که جمهوری اسلامی یک گمبلی به اصطلاح، یک ریسکی به اصطلاح بزرگی کرده بود با این نوع آتش مستقیم و باز و هر دو طرف هم در رابطه با این آتش خود دولت دونالد ترامپ و شخص دونالد ترامپ ترجیح داد یک ایستی پایانی به تشدید تنش‌ها بده و رفت سمت آتش بس و متاسفانه تا زمانی که جمهوری اسلامی پابرجاست از این نوع عملکرد درس درستی به نظر من نمیگیره و این اتفاقا کمک میکنه به قدرت چانه‌زنی جمهوری اسلامی نه بازدارندگی آمریکا. آقای طالبلو، علیرغم لفاظی‌های آقای نتانیاهو، در عمل حرفی که او میزنه و حتی بیشتر از او آقای ترامپ این هستش که به نظر میرسه جمهوری اسلامی برنامه هستش به شدت آسیب دیده. طرف آمریکایی میگه تا اونها دنبال مذاکره هستند و میخوان یک توافقی رو هم مکتوب به دست بیارن. در داخل اما خب جمهوری اسلامی میگه زدیم و ادامه خواهیم داد و برنامه موشکی و هسته‌ایمون رو هم توسعه میدیم. آیا میشه تصور کرد که در اون روزهای اوج جنگ که خیلی هم انصافا غافلگیر شدن از آتش بس ناگهانی، ممکنه طرف ایرانی با آمریکایی ها گفته باشه خیلی خب ما برنامه غنیسازی رو به طور کامل کنار میذاریم، فقط آتش بس صورت بگیره، ولی برای حفظ ظاهر حالا در داخل دارن از لفاظی‌های دیگری استفاده میکنن. میشه واقعا تصور کرد که جمهوری اسلامی در عمل برنامه موشکیش رو تا اندازه‌ای و برنامه هسته‌ایش رو شاید به طور کامل کنار بذاره؟ به نظر من کامل کنار نمیذاره الا اگه مثلا خود تهدیدی شدید و مستمر علیه بقای نظام باشه. بنابراین وقتی ما در بنیاد دفاع از دموکراسی حرفی از فشار حد اکثری میذاریم و فشاری از خل سلاح کامل هسته‌ای و موشکی میذاریم، مثلا الگوی ما مثلا الگوی فشار حد اکثری ترم اوله و مثلا شرایط سیاسی، اقتصادی و امنیتی که منجر شد به جام زهر نوشیدن خود اون موقع آقای خمینی رو و تا خود آقای خامنه‌ای در چنین پوزیشنی قرار نگرفته باشه، به نظر من حاضر نیست یک سری لیمیت های واقعا معنادار واسه این برنامه هسته‌ای و موشکیش رو قبول کنه. ممنونم از شما. بهنام طالبلو، مدیر ارشد برنامه ایران در بنیاد دفاع از دموکراسی ها در واشنگتن دی سی.
مؤسسه علوم و امنیت بین‌الملل در آمریکا با استناد به تصاویر ماهواره‌ای بعد از حمله اسرائیل به مرکز اصلی تأسیسات شیمیایی یا بیولوژیک در کرج گفته چندین ساختمان در این مرکز تخریب شدند. این ارزیابی میگه بر اساس گزارش‌ها این مرکز محل نگهداری مواد منفجره و پیشرفته مورد استفاده برای سلاح‌های هسته‌ای بوده. وزارت خزانه‌داری آمریکا پیشتر مرکز تحقیقاتی شهید میثمی رو به دلیل انجام پروژه‌های شامل آزمایش و تولید عوامل شیمیایی تحریم کرده بود. همکارم مردوان روزبه از واشنگتن با ماست با جزئیات بیشتر. مردوان. نکته مهمی که این مؤسسه یعنی مؤسسه علوم و امنیت بین‌الملل اشاره میکنه در این هستش که این مکان فقط پیش از این تحت تحریم بوده به خاطر فعالیت‌هایی که احتمال داده می‌شده برای جنگ‌های شیمیایی یا سلاح‌های شیمیایی استفاده بشه. اما در گزارش تازه اشاره میکنن که این مرکز یک مرکز چند منظوره از زیر مجموعه تحقیقات راهبردی سپاه موسوم به سپند بوده که در اون نه تنها فعالیت‌هایی که انجام می‌شده برای سلاح‌های متفاوت و بعضا مدرن در زمینه‌های افزایش سم و سلاح‌های شیمیایی مشابه این دست بوده، بلکه فرصتی بوده برای جمهوری اسلامی که در این مرکز سامانه‌ای را آماده بکنه برای احتراق بمب‌های هسته‌ای. در واقع پس از این بمباران و تصاویر ماهواره‌ای که از مؤسسه ایرباس استخراج شده توسط این مؤسسه تاکید میشه که چاله‌های بتونی در اون برای این طراحی شدن به احتمال زیاد که نمونه‌های پلاستیکی یعنی در واقع چاشنی‌های انفجاری و مواد منفجره پلاستیکی خالص که برای فرایند فعال شدن کلک‌های هسته‌ای استفاده میشه در اونجا تست می‌شده. همچنین مؤسسه تاکید میکنه در دو عملیات متفاوت که ایالات در اسرائیل در اونجا انجام داده، یعنی روز بین 15 و 16 ژوئن و همچنین 17 و 18 ژوئن در دو منطقه کاملا دقیق و حساب شده عملیات انجام شده. در گزارشی که توسط آقای آلبرایت اشاره شده تاکید میشه که در یک بخش ساختمان ها نشون داده میشه که بخش فیزیکی و عملیاتی مورد حمله کامل قرار گرفتن که تخریب عمده در این بخش ها شامل تمام تجهیزات و امکاناتی بوده که در سیستم استفاده میشده و همچنین در عملیات بعدی ساختمان های قدیمی تر که دقیقاً محل نگهداری اسناد و در واقع فرایند علوم این در واقع این اقدامات رو درش نگهداری میکردن و هم مورد حمله قرار گرفته. به طور مشخص در گزارشی که ما داریم میتونیم بگیم که اسرائیل به طور هدفمند مرکزی را هدف قرار داده که پیش از این رصدهایی در این زمینه در غرب شده بود. تحلیل بر این هستش که این هماهنگی در واقع نشان دهنده این هستش که اسرائیل اشراف کامل اطلاعاتی و عملیات داشته و به طور مشخص کاملا میدونسته کجا رو باید بزنه. آقای آلبرایت پیش از این هم از سوی این مؤسسه گزارشی در ارتباط با فعالیت‌های جمهوری اسلامی، انتقال تجهیزات فعالیت‌های هسته‌ایش به مناطق دیگر از جمله منطقه موسوم به کوه کلنگ که به نزدیکی فردو هم بوده تاکید کرده و اشاره کرده که جمهوری اسلامی به دنبال تقسیم فعالیت‌های اتمی خودش و ادامه فعالیت‌های ناامن‌کننده خودش در این زمینه است، منتها به شکل غیر متمرکز تا زدن اونها کار آسونی نباشه. گویا که با یک مهلت 60 روزه‌ای که حالا آقای نتانیاهو به جمهوری اسلامی داده باید دید که آیا ادامه این عملیات پیش خواهد رفت و مراکز دیگه در واقع مناطق تقسیم شده هم باز مورد هدف قرار خواهند گرفت یا خیر. ممنونم از همکارم مردوان روزبه از واشنگتن. با پیشنهاد آمریکا برای خلع سلاح حزب الله، سخنگوی وزارت خارجه آمریکا گفته دولت لبنان در این زمینه پیشرفت‌هایی داشته، اما برای از بین بردن کامل تمام سلاح‌ها و زیرساخت‌های متعلق به بازیگران غیر دولتی کار بیشتری لازمه. تمی بروس همچنین گفته آمریکا حزب الله رو یک سازمان تروریستی میدونه و هنوز بین شاخه‌های سیاسی و نظامی حزب الله تفاوتی قائل نیست. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو با ما. آقای خلدی، باورش برای خیلی‌ها سخته ولی به نظر میسه تا اندازه زیادی واقعا حزب الله مهار شده در لبنان، بخشش به واسطه طبیعتاً حملات نظامی اسرائیلی‌ها، بخشش به واسطه فشارهای سیاسی در داخل. چقدر فکر می‌کنید که خواسته آمریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها برای خلع سلاح کامل حزب الله واقعا عملی و شدنی هست؟
قربان، به نظر من میرسه که کار داره به استخون میرسه برای حزب الله و این درگیری هایی هم که حزب الله در جنوب لبنان با نیروهای پاسدار صلح به وجود آورد توی این 2 ماه گذشته، درست بعد از مسافرت پرزیدنت ماکرون به لبنان، بقدیمن این رو تقویت کردش. یک چیزی که به نظر من امریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها ازش بهره برداری نمی‌کنن و میتونن بهره برداری بکنن، فرانسوی‌ها هستن. برای اینکه وقتی پرزیدنت ترامپ توی مذاکراتش با جمهوری اسلامی به طور کامل موضوع نیابتی‌ها رو کنار گذاشت و سعی کردش که فقط در مورد غنیسازی و مسئله هسته‌ای، حتی حاضر شدش که درباره برنامه موشکی جمهوری اسلامی هم صحبتی نکنه، طبیعتاً این باعث نگرانی بسیاری شد نزد اسرائیلی ها. اما این عملیاتی که اخیراً اسرائیل انجام داد، نیروهایی که به صورت زمینی فرستاد، بقیه من در پاسخ به این بودش که حزب الله دوباره داره یه فعالیت‌هایی میکنن. شما موشک‌های کاتیوشاشون رو دارید نشون میدید. گرفتن اینها به این سادگی ها برای ارتش لبنان آسون نیست. فرانسوی ها 2 هواپیمای شناسایی فرستادن برای اینکه فعالیت‌های حزب الله رو زیر نظر بگیرن. حزب الله تا الان، نه حزب الله نه اسرائیل، هیچ کدومشون به نیروهای پاسدار صلح فرانسوی در اون منطقه حمله نکردن، برای اینکه میدونن که فرانسوی ها بخوان فعال بشن یک مقداری مسئله ایجاد میشه براشون. به نظر من میرسه که اسرائیل و امریکا میتونن از فرانسه استفاده بکنن برای اینکه به ارتش لبنان قدرت بیشتری بدن برای خلع سلاح حزب الله. منتها وقتی که این بخواد انجام بشه، این در پرسشتون محفوظ بود، لاجرم به یک سری درگیری ها منجر خواهد شد و جمهوری اسلامی که خودتون میدونید همزمان با بازی شطرنج ظاهریش در دیپلماسی، حالا میخواد عمان باشه، اسلو باشه، هر جایی، با آمریکایی ها در پشت صحنه پوکر بازی میکنه و دست به قمار میزنه. بنابراین بقیه من کماکان وضعیت در لبنان حالت انفجاری خواهد داشت. در مورد منابع، اما میدونم بالاخره حزب الله منابع محلی هم داره، حمایت‌های داخلی اونجا در لبنان بالاخره وجود داره، در شبکه‌های مختلف از جمله شبکه‌های قاچاق مواد مخدر دست دارن، چه در اروپا چه در آمریکای جنوبی. اما کمک‌های جمهوری اسلامی چه تسلیحاتی و چه مالی هم خب نقش مهمی داشته. چقدر فکر می‌کنی سقوط سوریه و فشارهایی که مثلا در این جنگ 12 روزه به جمهوری اسلامی آمده هم غیر مستقیم حزب الله رو تضعیف کرده؟ خیلی خوشبختم که سوریه رو مطرح کردید. اسرائیلی‌ها دارن سعی میکنن به یه دتانت یا یه تنش زدایی با سوریه برسن و به نظر من میرسه که سوریه تحت فشار این آقای احمد شرع جولانی سابق سعی خواهد کرد که 100% با اسرائیلی‌ها به یک توافقی برسه. در واقع استخوان لای زخم در مورد سوریه مسئله بلندی‌های جولان هست که اسرائیل هرگز ازش عقب نشینی نخواهد کرد و حمایت اسرائیل از سوریه و 5 شیخ 2 روز محکوم کردن این پیشنویس قانون اساسی سوریه رو که گفتن این در واقع قانون اساسی سلفی دارن می‌نویسن. تا وقتی که 2 روزها هم در سوریه از طرفی از اسرائیل حمایت میکنن و در حزب الله شیعیان به هر حال تا حدودی حمایت دارن، این حمایت‌های زمینی که وجود داره به تو طرف قدرت میده. منتها شانسی که اسرائیل آورده این هستش که سوریه‌ای‌ها از بازگشت حزب الله به عنوان یک نیروی برتر میترسن، برای اینکه به شدت میتونه اونها رو بی‌ثبات بکنه و حتی باعث فروپاشیشون بشه. بنابراین به نظر من اتفاقا شاید در کنار فرانسه که از بیرون میتونه خیلی کمک بکنه، از بیرون از منطقه برای خلع سلاح حزب الله، در درون هر گونه رپروشمان و قراری که با سوریه گذاشته بشه میتونه تیر خلاص رو نهایتاً به نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی در منطقه شامات بزنه. ممنونم از شما. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریوی کانادا با ما. و ممنونم از شما که بیننده آخرین برنامه 24 این هفته بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم دوباره ببینید.